به نام خالق هستی. کائنات هوای شما را دارد. فصل دوم، بخش 2. نسبت به دنیایی که می‌خواهید تغییر دهید، ببینید، عوض کنید. احتمالاً بسیاری از مردم در درک این مفهوم دچار مشکل می‌شوند، چون اگرچه دوست دارند در برابر ترس‌هایشان تسلیم شوند، اما حسی قوی از درون به آنها تلقین می‌کند که استحقاق عشق را ندارند. این طرز تفکر ظرفیت شما را برای همگام شدن با انرژی کائنات محدود می‌کند. در هر شرایطی شما تنها 2 راه پیش روی خود دارید: از طریق عشق درس بگیرید یا از طریق ترس. درسی از کائنات همواره به انرژی پنهان در باورهایتان پاسخ می‌دهد. گام 4: هر آنچه از کائنات می‌خواهید همان را بروز دهید. انرژی ما از خود پیغامی ارسال می‌کند و آن پیغام همواره از طریق کائنات پشتیبانی می‌شود. اگر شما به ترس باور داشته باشید، حوادث زندگیتان هم با ترس رقم می‌خورند. اما اگر تصمیم بگیرید که به جای ترس عشق را جایگزین کنید، زندگیتان به دست عشق رقم خواهد خورد. نمونه بارز این مسئله زن جوانی به نام سامانتا که به مدت 5 سال برای من کار می‌کرد. سامانتا ویراستاری فوق‌العاده بود و یکی از بهترین کارمندانی است که من تا به حال داشتم. او نه تنها در کار که در رفتار هم بسیار عالی و بی‌نظیر بود و ما طی سالهای اخیر به دوستان صمیمی برای هم تبدیل شده بودیم. سال گذشته من کارهای زیادی برای سامانتا ارسال کردم و او مثل همیشه کارها را به بهترین شکل و سر موقع انجام داد. او هیچگاه چیزی را از قلم نمی انداخت، اما نکته عجیبی که وجود داشت این بود که سامانتا هرگز صورت حسابی برای کارهایش به من نمیداد. ماها گذشت تا اینکه من بالاخره از او خواستم که صورت حساب کارهایش را برای من بفرستد، اما او دائم پیام مرا پشت گوش میانداخت و می گفت فعلا سرم شلوغ است. هر وقت سرم خلوت‌تر شد صورت حساب را برایت می فرستم. من از این قضیه ناراحت شدم. احساس کردم او میلی به دریافت دستمزدش ندارد و از پذیرش فراوانی واهمه دارد. من می خواستم با پرداخت دستمزد از کار فوق‌العاده او قدردانی کنم، اما او دائما راه ورود فراوانی را به روی خودش می بست. سکوت کردم. ایمان داشتم کائنات او را برای آموختن درسی مهم هدایت خواهد کرد. ماه دسامبر فرا رسید. نزدیک سال نو بود که من به دفتر محاسبات خود نگاهی انداختم و متوجه شدم طی سال گذشته حتی 1 سنت هم به سامانتا پرداخت نکردم. بلافاصله ایمیلی با این مضمون به اون فرستادم: خواهر لطفاً بذار دستمزدت رو پرداخت کنم. چند لحظه بعد پاسخ داد: این هفته دیگه واقعاً صورت حسابو میفرستم. کائنات یک بار دیگه اهمیت دستمزد گرفتن رو به من یادآوری کرد. خیلی از مشتریان برای پرداخت دستمزد این دست و اون دست میکنن، حتی ماها بعد از اینکه من صورت حسابو براشون ارسال میکنم و باید به طور دائم و جدی پیگیر پرداخت دستمزدم باشم. با خودم فکر کردم شاید این یک نشونه است. این هفته دیگه حتما صورت حساب کارو برات میفرستم. و من در پاسخ گفتم البته که این یک نشونه است. وقتی تو خودت از مشتریانی که میخوان پول بهت بدن پول نمیگیری و برای دریافت دستمزدت رغبتی نشون نمیدی، کائنات همین پیام رو دریافت میکنه و سمت مشتریهای بیشعور میفرسته. اونا هم پیام تو به پولت نیاز نداری رو دریافت میکنن و پرداخت دستمزدتو دائما به تأخیر میندازن. به نظرم وقتش رسیده که پیام دیگه‌ای به کائنات منتقل کنی و اون پیام اینه: من دستمزد کار فوق‌العاده‌ای رو که انجام میدم میگیرم و حقوقم رو به موقع دریافت میکنم.
سامانتا در آخرین پیام خود به من پاسخ داد: آمین گبی، باید حتما چیزی به سرم بخورد تا این پیام رو دریافت کنم. داستان سامانتا به من نشان می دهد ما هر انرژی که برای کائنات بفرستیم همان انرژی را دریافت می کنیم. لحظه ای با خود بیندیشید که در حال حاضر انرژی شما روی چه چیزی متمرکز است. آیا تمرکزتان روی دلمردگی، استرس، حسادت و یا ترس است؟ موضوع چگونگی رقم خوردن ادراکتان با تمرکز روی احساسات مختلف را به دقت بررسی کنید. امیدوارم این درس شما را از پیامی که در حال حاضر به کائنات ارسال می کنید مطلع کند. پیش از آنکه دیر شود یا مشکلی به وجود بیاید، فکر کنید چه می شود. اگر الگوهای خود را پیش از آنکه کائنات خودش با چیزی به سرتان بکوبد تغییر دهید، چه می شود؟ اگر پیش از آنکه پولی از دست دهید ازدواجتان به هم بخورد یا اعتیاد زندگیتان را به نابودی بکشاند، خودتان انرژیتان را تغییر دهید. چرا زودتر به این نتیجه نرسید؟ وقتی تصمیم میگیریم به دنیا با عشق نگاه کنیم، در واقع این قابلیت را پیدا کرده ایم که بار دیگر زندگیمان را سر و سامان دهیم. پذیرفتن این حقیقت زندگی شما را از درد و رنج نجات می دهد. پس بیایید همین حالا تصمیم بگیرید. آیا می خواهید در زندگی از طریق عشق درس بگیرید یا از طریق ترس؟ در درس بعد شما با تنظیم انگیزه نامه خود بار دیگر به جهان عشق متعهد خواهید شد. گام پنجم، انگیزه نامه بنویسید. انگیزه نامه به منزله بیانیه است برای کائنات. هرگاه که دست به قلم میبرید گویی قراردادی مقدس را به امضا میرسانید. پیامی نیرومند به کائنات میفرستید که شما خواستار تسلیم در برابر ترس‌هایتان هستید و آماده اید تا عشق را راهنمای خود قرار دهید. پس همین حالا شروع به نوشتن کنید. این گامی بزرگ در راستای تسلیم در برابر کائنات است. ما نمی توانیم فرایند یادگیری را متوقف کنیم، اما می توانیم از طریق همراه شدن با جریان عشق فرایند یادگیری را لذت بخشتر کنیم. اگر خود را برای شاگردی مکتب عشق آماده کرده اید، دست به قلم شده و اهدافتان را با کائنات در میان بگذارید. همین حالا روی یک تکه کاغذ یا دفتر یادداشت خود بنویسید: من برای شاگردی مکتب عشق کاملا آماده‌ام. وقتی شما چنین عهدی با کائنات می‌بندید، باید از وجود ذهنیت‌های موذی و ترس محور وجود خود نیز مطلع باشید، چرا که ممکن است بار دیگر شما را در دام خودشان گرفتار کنند. این همان قضیه هدفمند کردن درد است. ما در دنیایی مملو از هیجان، ترس، جدایی و سختی زندگی می‌کنیم. باور کرده ایم که بدون درد و رنج نمیتوان به موفقیت یا دستاوردی خاص رسید. اما من اینجا هستم تا این باور غلط را به کلی از بین ببرم. درد و رنج لزوماً به معنی رسیدن به هدف نیست. هدف شما در زندگی آسایش، آرامش، راحتی و حال خوش است. هدف شما این است که خود را در برابر عشق کائنات تسلیم کنید تا در زندگی به خوشی برسید. درک عشق را هدف خود قرار دهید تا زندگیتان از همین لحظه دگرگون شود. هر روز انگیزه نامه خود را مرور کنید. وقتی از خواب بیدار می شوید با خود بگویید: من برای شاگردی مکتب عشق و فراگیری درس‌های تازه آماده‌ام. وقتی با مشکلی مواجه می شوید و یا ذهنیتی منفی به ذهنتان خطور می کند، به سادگی با خود تکرار کنید: من برای شاگردی مکتب عشق و فراگیری درس‌های تازه
آماده‌ام. این عبارت را به مانترای خود تبدیل کنید. در هر لحظه ای که شما کائنات را به تفسیر مجدد ترس‌های خود و تبدیل آنها به عشق فرا می‌خوانید. در حقیقت در حال تجربه لحظه مقدس هستید. به تمرین لحظه مقدس ادامه دهید تا احساسات و ادراک شما به طور طبیعی به سمت عشق متمایل شوند. هر واژه‌ای که به زبان می‌آوریم و هر تصویری که می‌بینیم نشانه‌ای از عشق یا ترس هستند. اگر نشانه‌های ما با عشق هم ارتعاش باشند، حمایت بیشتری را از جانب زندگی دریافت خواهیم کرد. با تعیین آنچه می‌خواهید در زندگیتان درک کنید، انتخاب نشانه‌های زندگیتان را خودتان بر عهده بگیرید. درسی از کائنات. دنیای دلخواه خود را تصویر سازی کنید. در کتاب دوره‌ای در معجزات آمده ذهن بسیار قدرتمند است و قدرت خلق خود را از دست نمی دهد. هیچگاه به خواب نمی رود و هر لحظه در حال خلق چیزهای تازه است. درک این مسئله دشوار به نظر می رسد، اما افکار ما و باورهای ما در ترکیب با هم نیروی شگفت‌انگیز پدید می آورند که به معنای واقعی کلمه می تواند کوه‌ها را جابجا کند. ما باید بیاموزیم که ذهن خود را برای خلق شگفتی از راه عشق تعلیم دهیم، نه از راه ترس. این تمرین برای احیای مجدد قدرت خلق شما تمرین بسیار خوبی است. تمرین تصویرسازی را با پاسخ به این پرسش‌های ساده آغاز کنید. خواهان دیدن چه چیزهایی هستید؟ از پاسخ خود خجالت نکشید. شاید شما خواهان دیدن جهانی بدون جنگ باشید و یا شاید هم می‌خواهید خودتان را در یک رابطه بسیار عاشقانه ببینید، یا شاید می‌خواهید خودتان را حین یک زندگی بی دغدغه و بدون ترس مشاهده کنید. آن تصویری را که بیشتر از همه دوست دارید خلق کنید. همین حالا پاسخهای خودتان را روی کاغذ بنویسید. دوست دارید چه چیزی را ببینید؟ حالا پاسخهای خود را بخوانید. بعد چشمهای خود را ببندید و به مدت 5 دقیقه بی حرکت سر جای خود بنشینید. شما می توانید برای دنبال کردن اصول مدیتیشن و یا کسب راهنمایی بیشتر از شیوه مدیتیشن تصویرسازی به سایت زیر مراجعه کنید. www.gabbybernstein.com Universe مدیتیشن تصویرسازی. صاف بنشینید، دستهای خود را روی رانهای خود قرار دهید و به گونه‌ای که کف دستهایتان رو به بالا باشد. شما می توانید برای دنبال کردن اصول مدیتیشن و یا کسب راهنمایی بیشتر از شیوه مدیتیشن تصویرسازی به سایت زیر مراجعه نمایید. www.gabbybrentis.com/universe مدیتیشن تصویرسازی. صاف بنشینید، دستهای خود را روی رانهای خود قرار دهید به گونه‌ای که کف دستهایتان رو به بالا باشد. هنگامی که به طور صحیح، طبیعی، نه خشک و رسمی و متعادل بنشینید، درگاهی برای دریافت انرژی مثبت ایجاد می‌کنید. چشمهای خود را ببندید و بر درون خود تمرکز کنید. اجازه دهید تا روح درون شما الهامات درونیتان ظاهر شده و تسلیم تصاویری شوند که دوست دارید ببینید. اجازه دهید تا خرد درونیتان تصویری را در ذهن شما خلق کند. اکنون در برابر این خرد تسلیم شوید. نفس عمیقی بکشید. هوا را از طریق بینی خود وارد کرده و از طریق دهانتان خارج کنید. با هر دم و بازدم خود در برابر تصویر ذهنیتان بیشتر تسلیم کنید.
آگاهانه روی این تصاویر تمرکز کنید. اجازه دهید تا تصویر دلخواهتان شما را در سفر تازه‌ای که به طرف ادراکات جدید خود آغاز کرده اید راهنمایی کند. تا هر زمان که دوست داشتید به این تمرین ادامه دهید. هرگاه آماده بودید به آرامی از حالت مدیتیشن خارج شوید. سپس دقایقی را به نوشتن در مورد تصاویری که به یاد دارید اختصاص دهید. شاید آنچه تمایل دارید ببینید یک نوزاد تازه متولد شده است و هنگام مدیتیشن چشمان یک کودک را دیده اید. شاید شما در آرزوی همسری عاشق هستید و در حالت مراقبه خودتان را در آغوش گرم یار مشاهده کرده اید. حتی ممکن است تصاویری دیده باشید که معنای خاصی نداشتند، اما وقتی از حالت مدیتیشن خارج شدید به معنای نهفته در آن تصویر پی برده اید. درسی از کائنات. تصاویری که به هنگام آرامش و سکوت مشاهده می کنید به خوبی راهنماییتان کرده و این اطمینان را به شما می دهند که تحت حمایت کائنات قرار دارید. اگر موفق به تصویر سازی نشدید، احتمالاً واکنشی عاطفی یا تغییری در سطح انرژی برای شما اتفاق افتاده است. این اتفاق به منزله آغاز همکاری شما با انرژی کائنات است. وقتی شما متواضعانه از طریق دعا و مدیتیشن خود را تسلیم کائنات کنید، هدایت‌هایی فراتر از بعد فیزیکیتان دریافت خواهید کرد. اغلب حضوری را در درون و اطراف خود احساس خواهید کرد که احساسات و افکار شما را هدایت می کنند. از غوطه ور شدن در اقیانوس بیکران خرد درون نهراسید. ذهن و قلب خود را برای دریافت ادراکات تازه آماده نگه دارید. خودتان را در محضر عشق که راهنمای ابدی شماست تسلیم کنید و از همه مهمتر بپذیرید که شادی و خوشحالی حق مسلم شماست. این حق شماست که پیشرفت کنید، به موفقیت برسید و در جایگاه خود بدرخشید. ذهنتان را به روی جهانی فراتر از باورهایتان بگشایید. جهانی مملو از احتمالات بیشمار، جهانی مملو از عشق. اکنون شما شانس این را دارید که ترس و حقارت را کنار زده و عشق را آموزگار خود قرار دهید. آن چیزی را ببینید که دوست دارید ببینید. در این لحظه شما می توانید تغییری را که همواره به دنبالش بودید و آرزویش را داشتید تجربه کنید. در لحظه لحظه زندگیتان عشق را در اولویت قرار دهید. میدانم ممکن است با خودتان بگویید خب این حرفها خیلی هم خوب و جالب است، اما اگر رئیسم یک آدم عوضی باشد چه؟ و یا اگر هنگام تماشای اخبار دچار ترس شوم چه؟ چگونه باید بر ترس خود غلبه کنم؟ پاسخ من به این سوالات این است: در میانه تاریکی از نور چراغ کمک بگیرید. گام‌هایی را که در این فصل مطرح شده اند هر یک به منزله چراغ راه شما هستند. این چراغ‌ها همواره در دسترس شما قرار دارند و برای روشن کردنشان تنها باید به آنها عمل کنید. حال بیایید گام‌های اصلی این فصل را بار دیگر با هم مرور کنیم. عشق را به عنوان آموزگار خود انتخاب کنید و بپذیرید که شاگردی مکتب عشق را به شاگردی مکتب ترس ترجیح می دهید. تاکتیک لحظه مقدس را تمرین کنید و برای یادگیری از طریق عشق به جای ترس دعا کنید. به سرعت از مسیر اشتباه برگردید. به خاطر داشته باشید حال خوش شما نشان دهنده سرعتتان در تبدیل ترس به عشق است.
افکار خود را با جریان عشق یکی کنید. کائنات همواره به انرژی نهفته در پس باورهایتان واکنش نشان می دهد. به انگیزه نامه خود متحد بمانید. با خود تکرار کنید: من آماده‌ام تا از طریق عشق بیاموزم. شما خود خالق رویاهایتان هستید. تصاویری را در ذهن خود از دنیای دلخواهتان خلق کنید. سعی کنید در طول سفرمان به این گام ها متعهد بمانیم. هر فصل این کتاب بر مبنای فصل‌های قبلی نوشته شده و هر درسی که فرا می‌گیرید بر درس‌های بعدی خود دلالت می‌کند. هرچه بیشتر به این گام ها متعهد باشید، بیشتر از این کتاب لذت میبرید. می توانید از همین حالا تصمیم بگیرید که این گام ها را با شادی و لذت بیاموزید. پس پیش به سوی ادامه مسیر. در فصل سوم به شما یاد خواهیم داد که چگونه کائنات از طریق آزمون‌های الهی شما را برای درمان افکار و ذهنیت‌های ترسناکتان راهنمایی می‌کند. این انتخاب شماست که آزمون خود را به انجام برسانید یا نه. اما اگر به انجام برسانید، بهبودی بزرگی در زندگیتان حاصل می‌شود. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.